اگه دلتون یه فانتزی پر از بازی‌های جادویی معما میخواد، از اون کتابا که هی حدس میزنین بعد میفهمین حدستون غلط بوده، کاروال بهترین گزینه است. فقط یه هشدار بدم، حواستون باشه که زیادی غرق بازی‌های کتاب نشید. سلام، من خاطرم و بعد از مدت‌ها برگشتیم تا با همدیگه در مورد کتابی که اخیراً خوندم، مجموعه کاروال، صحبت کنیم. قرار 0 تا 100 در مورد مجموعه، داستان، شخصیتاش، رومنسش حرف بزنیم. آخرش هم قرار از روزی روزگاری قلب شکسته براتون بگم و جکس معروفش. پس بریم تو کارش. کتاب کاروال داستان زندگی اسکارلت و دوناتلا رو دنبال میکنه. 2 خواهر که یه بابای به شدت مزخرف دارن که یکسره عملا شکنجهشون میکنه و این 2 خواهر از بچگی آرزوشون این بوده که برن و بازی‌هایی به اسم بازی کاروال رو ببینن. کاروال یه بازیه که هر ساله شخصی به نام اسطوره اون رو برگزار میکنه و آدم‌ها از جاهای مختلف میان تا برن تو اون بازی شرکت کنن. از قضا امسال اسطوره گفته که هر کسی که بازی رو ببره یکی از آرزوهاش رو برآورده میکنه. حالا دوناتلا و اسکارلت داستان ما تصمیم میگیرن تا برن و توی کاروال شرکت کنن. همون اوایل بهشون یه هشدار میدن، میگن که حواستون باشه کاروال فقط یه بازی، زیادی توی بازیش غرق نشید. اما از یه جایی به بعد داستان خیلی داره واقعی تر از اون چیزی که فکر میکنیم به نظر میرسه. اسکارلت باید بره و دوناتلا خواهر کوچیکش رو پیدا کنه که گویا توسط اسطوره دزدیده شده و بخشی از ماجرای بازیه. یه جورایی داستان به جایی میرسه که شما نمیتونید مرز بین واقعیت و بازی رو از همدیگه تفکیک کنید. از حس و حال کتاب اگه بخوام براتون بگم، یه کارناوال رو در نظر بگیرین. یه جایی مثل یه شهری مثل ونیز مثلا، همه اینا با چیزای جشن تزیین شده، پر از مهمونیه و همزمان انگار مثلا یه سیرک خیلی خفن به شهر اومده. حالا اینا رو با جادو قاطیش کنید. که در مورد این کتاب خیلی قشنگ بود این بود که معماهایی که حل میکنید انگار واقعا توی پرسه حلشید. شاید جواباش به نظرشون ساده بیاد ولی همین مزیته، به خاطر اینکه شما خودتون پا به پای شخصیت‌ها دارین این رو حل می‌کنین. من برام اون حس و حالی که موقع خوندن بازی‌های میراث داشتم تداعی شده بود و به نظرم اگه بازی‌های میراث رو دوست داشتین از یکی هم خوشتون میاد. این یکی هم مثل یه بازی مرحله به مرحله میره جلو، شما هم همراه شخصیت‌ها معما رو حل می‌کنید. حالا بریم سراغ شخصیت‌های کتاب. جلد اول داستان از زبان اسکارلت، خواهر بزرگ، اتفاق میفته. اسکارلت از اون شخصیت‌های محافظه‌کار و به شدت رو مخه، خیلی آدم ترسویه و خیلی وقتا از شنیدن مونولوگ‌های درونی اسکارلت اعصابتون خورد میشه. ولی خب میدونید همینقدر که اسکارلت هی میترسید ولی با وجود ترسش هی سعی میکرد بره و به خاطر نجات خواهرش هم که شده معماها رو حل کنه، به نظرم خوب بود و به نظرم ارزشش رو داشت. کتاب دوم از زبان دوناتلا، خواهر کوچیکه، روایت میشه که شخصیتی برخلاف خواهرش همچین کله شقه و خیلی اهل ماجراجوییه. بر همین خوندن کتاب دوم مثلا بهتون خیلی بیشترم خوش میگذره چون دوناتلا میره تو دل خطر. و مهمتر از همه میدونم به خاطر اسطوره اینجایید. اسطوره است، کسی که تمام کاروال رو راه میندازه، آدمی که برای همه مرموزه، هیچکس هویتش رو نمیدونه و واسه شما هم مرموزه. نویسنده خیلی خوب بلده که چطور از وقتی که داستان شروع میشه، از همون فصل اول شما رو مشتاق نگه داره تا بفهمید اسطوره کیه. خیلی این حس تو دلتونه، یعنی در حدی که من همینجوری ادامه میدادم به این امید که من میخوام اسطوره رو ببینم و این حس خیلی قویه. یعنی این حس رو نویسنده فوق العاده خوب میتونه در شما ایجاد بکنه و من بهتون نمیگم اسطوره رو کی میبینیدش چون براتون اسپویل میشه. به نظرم خودتون باید هی با اون حس و حاله برین جلو، هی حدس بزنید و بفهمید آیا اسطوره این بود کی بود و نمیخوام اون حس رو ازتون بگیرم. برای همین صبر داشته باشین واسه دیدن اسطوره و آره صبر داشته باشین، من چیز دیگه ای نمیگم. جدا از شخصیت‌های اصلی ما یه سری شخصیت‌های دیگه داریم مثل جولیان، دانته و همه اینا فوق‌العاده‌ان. میدونید شخصیت‌های خیلی مرموزی ان، به خاطر اینکه میدونید میگن که کاروال بازیه دیگه، تو نمیدونی که واقعا این شخصیت‌ها دارن نقش بازی میکنن یا واقعا خودشونن. همزمان اگه خودشونن گذشتهشون مرموزه، تو دقیقاً نمیدونی تو گذشته این آدم‌ها چه اتفاقی افتاده، چند درصدش واقعیه، چند درصدش بازیه و به نویسنده خیلی خوب بلده که شما رو بکشونه تا آخر داستان تا ببینید پشت زندگی این شخصیت ها چیه، کیان و چطورین. و خب راضی بودم، صادقانه بگم راضی بودم از این قضیه. برسیم به رومنس داستان. میدونید من صادقانه بگم بهتون خیلی نتونستم باهاش ارتباط برقرار کنم، خیلی برام باورپذیر نبود، یه جورایی آنکلیر بود، شفاف نبود. احساس میکنم خیلی
صرفا رفته بود جلو. حالا خیلی دیگه شاید دوستش داشتن، یعنی خیلی دیگه سر کاپل داستان جون میدن، ولی من برام اونجوری که باید نبود. میدونید یه سری کتابا مثل فورس فینک حتی اگه کاپل فرعی هم توی داستان بود، من ندونسته داستانشون رو ندونسته میتونستم سرشون گریه کنم، ولی اینجا نمیدونم چه رومنسی که اسکارلت داشت چه دوناتلا برای من خیلی باورپذیر نبود. شاید خیلی باورپذیر بود، شاید من یه کمی زیادی آدم منطقی‌ام، خب ولی اگر خوندید کتابو بیایید بگید شما نظرتون در مورد رومنس داستان چی بوده. من احساس میکنم اون قدری که باید نتونستم عمقشو درک کنم. شایدم دلیلش به خاطر این بود که میگم همه چیز یه بازی بود و من نمیتونستم به شخصیت‌ها اعتماد کنم، برای همین نمیتونستم به ابراز احساساتشون هم اعتماد کنم. یه دلیلش شاید این بود. حالا بریم سراغ این که چرا از این کتاب خوشم اومد. میدونید کتاب کاروال رو وقتی شروع کردم که توی اسلامپ بدی بودم و کتاب روند خیلی سریع داشت به نظرم، چون چپترهاش هم خیلی کوتاه بودن نسبت به کتابای دیگه، بر همین خیلی سریع واسه من پیش رفت. این یک. دومی که نویسنده از همون ابتدای کتاب خیلی خوب بلده که شما رو سر جاتون نگه داره و مجبورتون بکنه که ادامه داستان رو بخونید. میدونید یه جورایی اون حسه که دوست داری اسطوره رو بشناسی، دوست داری بدونی که معما چی میشه، دوست داری بدونی مثلا جولیان کیه، دانته کیه، فلان کس کیه و همه اینا رو نویسنده خیلی توش خوبه. یکی دیگه از مواردش اینه که تو طول داستان هی میای معما رو حل میکنی، هی حدس میزنی و بعد هی میبینی حدست غلط بوده و این خیلی فوق العاده بود برای من به شخصه. این حس ابهام، این که نمیدونستم چی واقعیه چی بازیه، یه جورایی این باعث میشدش که من هی بخوام فکر کنم، هی بررسی کنم همراه شخصیت‌ها و این ابهام باهات بود و این خیلی قشنگ بود واسه من. جدای از معماهای داستان یه جاهایش واقعا هیجان داشت و شما هی می‌خواستین به خوندنش ادامه بدین و اون حس و حال جادویی و جشنواره طورش هم که بود خیلی حس خوبی داشت. و یه نقطه عطف داستانم این بود که جلد 1 توی یه لوکیشن اتفاق میفته، توی جلد 2 ما لوکیشنمون رو تغییر میدیم و همین تغییر لوکیشن یعنی ماجراجویی‌های جدید و خب واسهتون تکرار ایجاد نمیشه از این بابت. این خیلی خوبه. اما چرا از این کتاب بدم اومد؟ یکی از دلایلش همینه. من توی ابهام بودم، انتظار داشتم این ابهامم جواب خیلی خفنی بهم بده یا حس و حال خیلی خفنی بهم بده، منتها میدونید وقتی به آخر جلد دوم رسیدم من اونجوری که باید راضی نبودم. میدونید جواب سوالا رو گرفتیم ها، خیلی هم خوب جواب همه سوالا رو گرفتیم، یعنی همه چیز منطقی و بجا و درست بود، ولی اون هیجانه رو نداشتم موقع گرفتنش. به من میگن ها، مثلا میگم من هیجان دیدن اسطوره رو داشتم، بعد وقتی که اسطوره رو دیدم اونقدر برام اینجوری نبود که اونجوری نبود که هم از اسطوره تعریف میکردن. شاید به خاطر انتظار زیاد من از اسطوره بود ها، خب از شخصیتش تعریفایی که شده بود، ولی باز دارم به من میگن که نه بخون ادامه بده، تو جلد 3 اوکی میشه. حالا من الان به این امیدم تو جلد 3 این قضیه اوکی بشه، ولی میگم یه کمی خیلی آروم تموم شد. جواب همه سوالا رو گرفتیم و آروم تموم شد جلد 2. من انتظار جنگ و خونریزی بیشتری داشتم حقیقتا، ولی خب شایدم کتاب اشتباهی اومدم، چون حواستون باشه این کتاب درسته میگن فانتزیه ولی اونقدر فانتزی خیلی خفن‌طور عجیب غریبی نیست، بیشتر حالت معماطور داره تا اون فانتزی عجیب غریبی مثل فورس فینک که تو ذهنتونه. جناح 4 رو منظورم. یه مورد دیگه ای هم که رو مخم بود توی کتاب تکرارها و توضیحات زیادش بود. میدونید این حسواله که مثلا اسکارلت توی کتاب اول یک سره برمیگرده میگه من میخوام با کنت ببینم کنت چطوریه، من باید برم پیش کنت، به 1000 بار اینو میگفت و میرفت رو اعصاب من. یا دوناتلا مثلا تو جلد 2 یه سری تکرارها و توضیحات رو خیلی اضافه میده و این یکم شاید خستتون بکنه. و حواستون هم باشه داستان 3 شخص روایت میشه. اگر خیلی با 3 شخص مشکل دارین اول یه نگاه به داستان بندازیم ببینین میتونین با 3 شخصش کنار بیاین یا نه، وگرنه اوکی بود. بازم به نظر من بهتر از سایر 3 شخصا نوشته شده بود و احساسات منتقل میشد. یه مورد دیگه هم که نکته منفی به حساب میاد پایان باز داستانه. اگه حوصله مجموعه چند جلدی ندارید این کتاب پایانش زیادی بازه، یعنی هر جلد نویسنده یه چیزی داره که شما برین جلد بعدی، یه جورایی مجبورین برین جلد بعدی. و با وجود همه این نکته‌های منفی که انگار به نظرم بود، تکرارات یا اینکه هیجانه رو برای من نداشت پایان جلد 2، بگم که طول روند داستان من واقعا ازش لذت بردم. ماجراجویی خوب و قشنگی بود. اون حس و حال حل معما رو واقعا دوست دارم و
اگر بگن دوباره میرم کتابو میخونم، چون دوست دارم اون حس و حال حل معما رو تجربه کنم، فقط به خاطر همون. وگرنه پرفکت نبود، ولی معما حل کردن رو عشق کردم باش. در مورد تعداد جلدهای کتاب و ترتیبش اول بهتون بگم شما توی جلد دوم با شخصیتی به اسم جکس آشنا میشین و جکس از کتاب و مجموعه روزی روزگاری قلب شکسته میاد که احتمالا خیلی اسمش رو شنیدید. یه جورایی یکی از خوبی‌های این داستان همینه. من جکس که وارد داستان شد اصلا نمیشناختمش و همین الان بسیار بسیار خیلی هیجان زدم تا برم روزی روزگاری قلب شکسته رو بخونم. و خیلی ها حتی گفتن که این روزگاری رو بیشتر از کاراوال دوست داشتن. برای همین یه جورایی اینا به همدیگه مرتبطن، حواستون باشه. عموما میگن اول کاراوال رو بخونید بعدن برید سراغ روزی روزگاری قلب شکسته، به خاطر اینکه این یه حالت اسپیناف تور داره. البته اگه جابجا هم خوندید نگران نباشین، اب نداره، اونقدر تفاوت آنچنانی ایجاد نمیکنه. صرفا شما تو کاراوال یه بک استوری، یه پیش زمینه از جکس میگیرید و میایین توی کاراوال میایین توی روزی روزگاری و داستان اصلی جکس رو دنبال میکنید. جلدای خود کاراوال هم بهتون بگم، اول کاراوال، بعدش لژندریه و بعدش هم فینالیه که هر ستاشون به هم دیگه مرتبطن. در مورد جلد دومم بهتون بگم، جلد دوم به نظرم از جلد اول خیلی قشنگتر بود. لوکیشن ها تغییر میکنن، شما بیشتر میدونید قوانین بازی کاراوال رو میدونید. خب این خودش خیلی خوبه دیگه. اینجا حتی ابهامتون بیشتر هم میشه که الان من واقعا این یارویی که باهامه، حتی بازیگرا رو هم میشناسید، خب الان این داره نقش بازی میکنه یا واقعا داره به من کمک میکنه. و شما تو کتاب دوم از فضای اون بازی معمولی کاراوال خارج میشید. یه حالتیه که انگار تاریخ و افسانه و جادو و سیاست همشون با هم دیگه ترکیب میشن توی این کتاب. و به نظرم اگر جلد اول رو خوندید یه شانس به جلد دومم بدین بد نیست. اینو حواستون باشه حتما. آره خلاصه اینم از مجموعه کاراوال. اگر کتاب رو خوندید، نظر دیگه‌ای دارین، حرفی دارین، بیاین با هم دیگه گپ بزنیم در موردش، چون من خودم کمی هنوز سر اسطوره و اینا کمی گیجم و بینم بگم که من موقع خوندن این کتاب واقعا تو داستانش غرق شدم. یعنی یه جای دیگه اصلا داشتم قاطی میکردم، انقدر که مرز بین بازی و واقعیتش رو نمیتونستم تشخیص بدم. واسه همین اون هشدار اول ویدیو بهتون دادم. کتاب رو اگه خوندید بگین نظرتون رو. جزو اون مجموعه هایی که به نظرم ارزش خوندن داره. هایپش نمی کنم ولی ارزشش رو داره، بدک نبود. حالا یه شانس بهش بدید. اگر کتاب دیگه مد نظرتونه در موردش بهم بگین، چون من واقعا نمیدونم از الان به بعد برام چه کتابی بخونم. احتمالاً برم سراغ جلد 3 همین کتاب فینالی و بعد برم فاینال گمبت رو بخونم از بازی‌های میراث جلد 3 و حالا شاید یه آپدیت از این جلد 3 های مجموعه های جدید بدم بهتون. و همین دیگه. خیلی دلم تنگ شد واسه اینجا. مواظب خودتون باشید و توی ویدیو بعدی میبینمتون.